چون من هم آدمی زادم، گهی جمع و گه آشفته، برای عمر و شعر و عشق خطاهای ز من رفته، خطاهای به رفتار و به گفتارم، خطاهای به کردار و به افکارم، که پیش خویش میدانم که من عمری ز افکاری خود افگارم، که بر داغ گناهانم گرفتارم. ولی اندیشه صبر، اگر رفتم چو شاخاب جدا از رود، و مجرا باز برگشتم، چو ماهی گر پریدم یک قد نیزه ز سطح آب، به دریا باز برگشتم. اگر بشکست شاخه از درخت آرزوی من، به خاک اعتقاد زندگی یک ریشم افزود. گهی یک لغزشم به بود از 100 ناصح ترسو، طفیل یک خطا در سر 1000 اندیشم افزود. طفیل یک خطا در سر 1000 اندیشم افزود. میان بحث و حکم ناصحان قالبی دیدم که آنها نیز بیش از من خطاکارند، ریاکارند و عیارند، ولی از بحر خسپوش گناه خود 200 بسته سند دارند. خطاکاران از من پیرتر باید نکو دانند که من هم یک زمان چون فرو بنشیند احساسم، چو خون گرمم از فواره شوقش فرود آید، چو آنها ناصح غمخوار خواهم شد، چو آنها داور سالار خواهم شد. خطاکاران از من بیشتر خطا کرده نکو دانند که بهر هر خطای من شرف بادا به آنان نیز سببگارند، که بهر هر خطای من گناهکاران بسیارند. ولی صبر چو روز برشوم بر قله خود، شما ای ناصحان خردبین من، میباید با هزاران رنج از آن دیدگاه خود 2 قله باز بالاتر برآیید از مقام من، وگرنه با چه معیاری ز پای کوه جرم قله را نادیده میبینید شما ای داوران ناتمام من. من آخر میرسم بر قله خود که او در این جهان، در این زمین است. من انسان میکنم خود را بدانید، خطای آخرین من همین است.